am Storm, goddess of thunder, mistress of the cosmic element. دو قسمت نهایی و پایانی واتیف که به هم مرتبط هستن با هیولای جهانخوار میانبودی شروع میشه که در دنیای 625 در سیاره زاندار در حال تخریب اونجا بود که ناگهان سر کله کاپیتان کارتر، بردی اردکی که در موردش با هم دیگه بحث میکنیم، کاهوری و سلطان عناصر میانبودی خانومم استورم اونجا ظاهر میشن. خلاصه گروهی میزنن جر میدن اون هشبا رو با قدرت. من دلم بعد از فایتشون با اون هشبا گرم صحبت بودن که شیشه هایی از بعد نظارتی واچر، یعنی همون بعد پنجم، دقیقاً زیر پاشون فرود میاد و متوجه میشن برای رفیقشون واچر اتفاقی پیش اومده. اوپنینگ واتیف این بار طور متفاوتی شروع میشه و به جای اینکه همون جملات قبلی رو بشنویم، یک نفر دیگه از واچرها با لقب متعالی به ما میگه خطرناکترین سوال اینه که بپرسیم چه میشد اگر. که همچین حرکتی نشون دهنده اینه که دیگه واچر خودمون در دسترس نیست. سه واچر دیگه واچر خودمون رو به قل زنجیره انرژی کیهانی به بند بستن و دارن به خاطر دخالت هایی که واچر مسئولشون بوده محکومش میکنن. کاپیتان کارتر و باقی گروه بعد از یه همفکری سنگین اول تصمیم میگیرن با اختراعات بردی و دوم با تلسمای استورم وارد بعد پنجم بشن، اما این اقدامات تنها به نابود شدن دو قطعه از سه قطعه دیوار پنجم منجر شد. مکالمات زیادی رو پشت سر میذاریم و تیم کاپیتان به این نتیجه میرسن که از گذشته درس بگیرن و برای ورود به بعد پنجم باید دست به گریبان اولتران بشن که 6 سنگ ابدیت در اختیار داره. کاپیتان کارتر شهامت و شجاعت زیادی رو به خرج میده و تنها قصد داره نقشش رو عملی کنه. کارتر به سمت اون اولتران حرکت و ازش درخواست کمک میکنه. همینجا سکانس کات میخوره و تازه تیم متوجه میشه کارتر تنها به ملاقات یک ورژن از کسی رفته که یک زمانی بزرگترین تهدید مولتیورس محسوب میشد. بلابلای این سکانسا به این حقیقت پی میبریم که بردی همون بچه‌ایه که توی قسمت 4 حاصل سکس یه انسان اردک بود که خدا رو شکر قالبش به یه انسان رفته بود. خلاصه رد کارتر رو میزنن و به سپر واژگون شده کارتر میرسن. اولتران هم که همون گوشه کنارا وایساده بود بهشون توضیح میده که موجودی باستانی کارتر رو با خودش برد و طی این چندین هزار سال از مشاهده چیزایی که نابود کرده احساس پشیمونی میکنه و درخواست کمک تیم رو قبول میکنه. اولتران آخرین قطعه بعد پنجم رو با خودش ادغام میکنه و تیم رو به سمت واچرها هدایت میکنه و همینجاست که داریم به آخرین قسمت کالکشن واتیف فصل 3 نزدیک میشیم. ممنون از اینکه منو حمایت و ساب میکنی. بوس به کلتون. ساب نکردی نرو، اگه نباشی تمام تلاشم بیفایده میشه.